آقا درود بر شما، چطورید؟ اومدیم با لیتس پلی بازی مدیول. امیدوارم پرونانسش درست بگم، چون حتی سرچ کردم پیدا نکردم. یکی دو تا ویدیو دیدم درست نفهمیدم که همون حالت مدیوال طوری میگن که میگن مدیول یا چجوری میشه. همون مدیوال شده مدیول دیگه. ایول بازی سال 1998 اومده. این نسخه‌ای که من قراره برم یک ریمستر ریمیک، کارگردانش کریس سورل یا سارل بوده. بازم امیدوارم پرونانس اشتباه نگم، متاسفانه سرچ نمی‌کنم بعضی موقع بابت این پرونانسا. این بنده خدا رو بازیایی مثل لانگ دارک، پورتایپ 1 2، گوست هانتر پرایمال، مدیول 1 و 2، جیمز باند، هرکولیز و یه سری بازی دیگه کار کرده. البته که کارگردان همینا نبوده، به خاطر که من مابی گیمز میبینم و هر جایی که یارو یک کردیتی ازش هست رو دارم میگم. مثلا توی این پروژه‌ای که گفتم، پروگرامر، نویسنده، ادیشنال ساپورت، سینیور انجینیر، پروگرامینگ، دیزاین، گیم دیزاین، اسپشیال تانکس و چیزای این شکلیه. ترجیح میدم خودتون برید رو مابی گیم ببینید. این چیزی که من دارم میرم هم 2019 اومده. آدر اوشن روش کار کرده. اینا روی مدیول کار کردن، روی لول سورپرایز مووی نایت کار کردن، روی یوگیو لگسی آف دوئلیست کار کردن، ماینکرافت، نیو نینتندو 3DS ادیشن و یکی دو تا چیز دیگه که به نظر من قابل توجه نیست جز یوگیو. من خودم راجب چیز دیگه ای ننوشتم. خود همین مدیول هم اونطور که باید منشن نمیشه، ولی خب بازم میگم ترجیح میدم که برید این کردیت ها رو خودتون از مابی گیمز یا موبی گیمز ببینید، به خاطر اینکه خب خیلی فرق میکنه، مخصوصا وقتی ریمستر و ریمیک میشه. آدمای متفاوتی روش کار میکنن. حتی بعضی موقع کارگردان اصلی هیچ دخالتی توی اون پروسه ریمستر و ریمیک نداره. حالا باید بریم ببینیم که چطور بازیه. نمیدونم ازش فول گیم بذارم یا نه. فول گیم گذاشتن من وابسته به اینه که چقدر از گیم خوشم بیاد. من گیم رو تموم خواهم کرد اگه خیلی بدم نیاد. ترجیح اینه که تمام کنم. در هر صورت نسخه 1 و 2 رو هم دانلود کردم که روی پلی استیشن 2 قطعاً بخوام بازی کنم. منتها این نسخه رو باید ببینیم چیه. من احتمالاً تا تهش برم، حتی اگه خوشم نیاد. توی این چند وقت بازی زیاد رفتم که خوشم هم نیومده، ولی باز تا تهش رفتم. ولی برای فول گیم شاید نه. من حتی دیمن سولز ریمیک هم فول گیم نذاشتم، لیتس پلی گذاشتم. این بازی هم حالا ممکنه در حد لیتس پلی بمونه. بعد ببینیم که چی میشه دیگه. صحبت بس. اوکی. باشم یه دیزاین اویل توری اینطوریه که ایول مثلث تا ته، محض اونا که حالت کارتونیش داره. یا علی.
شاهکار. We need more games like this. عالی. چون اول مرد اون موقع یک لوزره، الان قراره یک قهرمان باشه. You must be out of shape after 100 years lying on your back. Use the crypt to get to grips with your new lease on life. ول نمیکنه که. اوکی داداش، یه لولی طراحی کردی، بذار من نچورالی چیز کنم دیگه، چیزهای مختلف امتحان کنم. حتی همچی چیزی هم به نظرم نمیخواد بگه، یعنی امتحان میکنی دیگه. حالا I don't know. یعنی فقط کافی این اینپوته باشه، همون بار اولی که داریم یه مثلث بزنیم ببینیم آه این مغازه است. چی میخوام؟ اوکی کوین میخوام. حالا اوکی نمیخوام زیاد گیر بدم. ولی اصلا اینکه بازی پلی استیشن 2 این حرف هستم حالا جای خودش، ولی بحث اینه ما با یه ریمیک و ریمستر طرف. اوه این بازی از این مپا داشته وقتی بازی دیگه عالیشون نبوده از این چیزا. اوه آدم یه ذره من به همچین چیزی میگم کنترلش کلانکیه تا یه چیزی مثل دارک سولز 1 از حس میکنم اونقدر نرم و اسموف کنترل ندارم روی کرکتر و دوربینم و یه سری جاها میتونه دستم در بره راحت. حالا باید ببینم چقدر میشه تنظیم کرد، ولی کمر اسپید بود میشه. چون من اینطوری هم که بازی آنجا که میشه حالا ستینگ دیفالتش باید اونقدی اوکی باشه که بهش دست نزنی و تجربه مد نظر باشه، ولی خب بعضی موقع هم باید باش بررفت دیگه. اصلا نمیتونم کمبو بزنم. ولی اینم جالبه، مثلا تو دقیقا همین بازی هم خب وقتی من کلا اینطوری نگاه کنم یعنی توی دکمه لور نگه دارم کامرا اوور شولدره و چقدر متفاوت گیمه، یعنی اصلا این چیه این چیه. من شیلد دستم دارم ولی چطوری میتونم استفاده کنم؟ آها اوکی با آر یک
وای وای من هی با آریه کتک میدم، میخوام با آریه کتک بدم. اوریج هم دیمن سولز رو تمام کردم دقیقا قبل چیز مثلا همون رول بده دایره رول. البته در رابطه با این کلانکی بودن یه چیزی که میتونم بگم اینه که شاید یه انتخاب از عمد و دیزاینیه، همیشه قرار نیست مساویه با بد بودن اون اثر باشه. حالا مثلا خیلی هم میگن که آقا موومنت چیز خیلی کلانکیه، دارک سوز 1، در صورتی که اصلا قبول ندارم همین چیزی. مثلا اینجا هم که دقیقا همون تجربه رو میسازه. و از اون طرفی که مثلا خیلی نزدیکترش با سایلنت هیل 2، سایلنت هیل 2 مثلا تو بازی اصلی یه بخشی از اون کلاستروفوبیا رو شما به خاطر این میگیرید که موومنتتون بده، کنترل بده و توی یک سری محیطا گیر میکنید، وای میستید یه جا تا انمیا بهتون نزدیک شن و حس میکنید که مثلا دورتون گرفته شده. و اتفاقا یکی از مثلا نکته مثبتی که میدیدم به سایلنت هیل 2 ریمیک مثلا چیز میکردن دقیقا این بود که اون حالا به اگه این کلانکیه، اون کلانکی بودن نسخه اصلی رو داره و میتونه همون حس رو باز تکرار کنه با کنترلش، یه شکل موومنتش. پس در جا هر حرفی که میزنم اصلا نمیخوام بگم گیم بده، صرفا چی میگن اون حسی که الان بهم میده رو دارم تعریف میکنم. و آره الان این حس کنم اینجوریه، حس کنم چونم کنترل و دوربین بهم کمکی نمیکنه. حالا جلوتر میرم میبینم نه قضیه کاملا فرق میکنه. من کلا تا یه تجربه کاملی از اون بازی نداشته باشم و هدفش رو متوجه نشم قرار نیست کلا در جای قور بزنم و ایراد بگیرم. در نتیجه هرچی گفتم صرفا میتونه یادآور باشه برای خودم که ببینم آخرش اون قرها رو میگیرم یا اینکه نه اشتباه میکردم. It's got rapid fire and you can ricochet the darts off walls to shoot around عالی. Not that there's anything clever about shooting someone in the eye, sir. Oh, goodbye, sir. شاکار هیومر گود رد فعلا شمشیر شما نمیده، خجالت بکش. چرا؟ دوربین یه سه جا اونجوری که میخوام نمیتونم، نمیدونم چرا کنترل کنم. حالا یه سری جا خب چیزه فیکست کامرا هم داره استفاده میکنه ولی اوکیه دیگه. عالی. A guide to covens for witches and witchcraft enthusiasts. A witch's coven would reach the height of its power only when all of their sacred flames were alight. The adventurer would be wise to be thorough in the exploration of an area. Hidden locations reap great rewards. آخه من تا اینجا اومدم، بعد خب اونجایی که تو میگی برو من گشتم، خب ولی من هنوز هیچ چیزی پیدا نکردم که آتیش بگیره.
یا نکنه نمیدونم. آخه من ببین مثلا بعضی بازی ها رو ازشون انتظار نداری خب و به نسبت انتظارت زبان ویدیو گیم تکنیکال لیمیتیشن ها و تصور و همه اینا پیش خود میگه امکان نداره این اتفاق بیفته. الان آیا این اتفاقی که من میخوام میفته یا نه؟ بریم ببینیم. شاید از اول خود بازی گفته من دقت نکردم. بذار ببینم. بله این اتفاق میفته. Oh my god. دورابیلیتیش کم نمیشه؟ چرا کم؟ نه کم نمیشه. عجب. بابا خودم سوختم چرا الف ناک. بذار ببینم. نه تاثیر نداره ولی تا اینجا جالبه. پس جالبه. یه چیزی هم که واسم جالبه اینه که تو هرچی بیشتر بازی مختلف بازی میکنی، حداقل من اینجوریم، کمتر و کمتر حس میکنم میتونم یه سری درخواست رو بازی داشته باشم، چون هر بازی یه شکلی محدودیت ها و دنیای خودش رو تعریف میکنه. برای همین من هر موقع میبینم مثلا یه سری انتظارها رو از هر بازی میخوام داشته باشم، خیلی تجربه حال به همزنی دارم. برای همین خیلی کژوال‌تر با یه سری بازی‌ها برخورد میکنم، هر چی بیشتر بازی میکنم که باعث میشه تو یک لول سطحی بعضی موقع حتی یه سری گندا رو بزنم یا یه شکل عجیبی بازی کنم. یا شاید خودم دارم توجیه میکنم ولی به نظرم چیز قابل توجهیه که حداقل من بهش توجه کردم تو بازی مختلف و ولی کلا آره یه همچین قضیه‌ای داره. سر بالدرز گیت 3 خیلی بیشتر راجع به این موضوع صحبت کردم که آقا چی میشه، چی موجب این قضیه میشه که ما یک سری انتظارها که بازی داریم یا زبان بازی و اون شکلی که مغز ما نسبت به این قضیه عملا سیمپیچی شده باعث شه که واکنش خیلی متفاوتی رو داشته باشیم به نسبت بقیه پلیرها که کلا با گیم آشنا نیستن یا خودمون تو ژانرهای دیگه. سر این دوتا موضوع میتونید فکر کنم تو ویدیو بالدرز گیت 3 راجبش صحبت کردم بکم، ولی به خصوص سر فکر کنم سر قضیه چی بود خدای اسمش، این درامای اسپرزرد ویدیو تاپ 5 هند هولدینگ صحبت کردم، میتونید اون دنبال کنید. خدا رو شکر که میتونم به این چیزا اشاره کنم و بگم اون برید اون ویدیو رو ببینید. خدایا شکر الان نیاز 40 دقیقه بیشتر صحبت کنم و انسجام موضوعی نداشته باشم. Thanks God. عالی. Watch out for sticky-fingered imps. These thieves will strip you down to your armored undies. Rumor has it they fence their stolen wares. متاسفانه در حین اتک دادن گارد نمیگیره و این باعث میشه دمیج بخورم بدم بخورم. Give me that back. Give me that back. Oğlum al.
اوه اوه. باشه تازه فهمیدم چی شد.